به نام خدا. یونس مقدم از شهرستان میان دو آب. یک شهاب سنگ رو با هم مرور کنیم. حالا این آهن رو با ببینیم آهن رو رو میگیره. آره آهن رو میگیره. بعدش حالا آهن رو میذاریم کنار. خب آقایون مهندسین اساتیر محترم، به نظر شما این چه نوع شهاب سنگی میتونه باشه؟ این یک به نظر من شهاب سنگ، نگاه کنید دقیق. این به نظر من شهاب سنگ طلایی باید باشه یا نه، دقیقشو نمیدونم. دقیقشو آقای اسدی خوب میدونه، آزمایشگاه تهران در خدمتش هم هستیم. اینها آقای اسدی نگاه کن. این چقدر واضح و خوش رنگ و نمیدونم این سفیدا چیه دورش، داخلش به اون صورت نداره. نگاه کنیم تا الان این سنگ داخلش به اون صورت نداره. مثلا بگیم مثلا رسوبات چسبیده، نه اصلا یک قطره هم رسوبات بر نداشته نداره. نگاه کنید کاملا. این البته یک قطعه سنگ دستمون شکست. نگاه کنید. خب ممنون از همکاران محترم. به این سنگ یک نظر بدید و در ضمن اگه مشتریم خواست در خدمتش هستیم. ممنون.